صنعت مراقبت از پوست هر روز داره از برندهای مختلف پر میشه و هر روز یک نام تجاری جدید مثل قارچ سبز میشه و یک محصولی وارد بازار میشه که ادعا میکنه که مثل یک اسب تک شاخ معجزه میکنه. پس با خودم فکر کردم که بذار اینها رو از بین ببریم و به ساده‌ترین شکل ممکن توضیح بدم که ما چطوری میتونیم یک روتین پوستی ساده داشته باشیم. خیلی خوش اومدین به چنل پریا سل. من پریا هستم، کارشناس علوم سلولی مولکولی. امروز ویدیو هیجان انگیز داریم در مورد اینکه ما واقعاً به چه محصولاتی احتیاج داریم و چطوری و با چه ترتیبی اونها رو استفاده کنیم. و اصلا چرا ما داریم روتین شبانه رو توضیح میدیم؟ به خاطر اینکه در طول روز قطعاً آلودگی هایی به پوست شما چسبیدن و اگر ضد آفتاب استفاده کرده باشین این آلودگی ها رو به خودش گرفته و باعث چیزی میشه به نام اکسیژن فعال که این اکسیژن فعال اصلا قصدش اینه که بیاد پوست شما رو سریعتر پیر کنه. پس وقتی ما بیایم پوست خودمون رو تمیز کنیم توی شب، انگار که پوست خودمون رو ریست کردیم و آمادش کردیم برای یک روز جدید. و قطعاً این یکی از مهمترین و ارزونترین سرمایه گذاری هایی هست که ما میتونیم برای پوستمون انجام بدیم. و این پاک کردن صورت اصلا به اینکه پوست خشکی دارین، پوست چربی دارین، پوست حساسی دارین و اصلا به تون رنگی پوستتون هیچ ارتباطی نداره و ما موظفیم که هر شب پوستمون رو تمیز کنیم تا آماده یک روز جدید بشه. پس به این صورت اولین قدم روتین پوستی ما میشه پاک کردن صورت که ما توی یک ویدیو کامل در مورد اینکه چطوری یک شوینده مناسب بخرین توضیح دادیم که لینکش رو میذارم این بالا. قدم بعدی اینه که بیاین از محصول هدفمند استفاده کنین. حالا یعنی چی؟ ما مشکلات پوستی مختلفی داریم. به طور کلی اگه بخوایم تقسیم بندی کنیم اینها رو 4 تا مشکل پوستی اصلی ما داریم که یکیش قرمزی صورته، یکیش چین و چروک‌های صورته، یکیش لکه‌های پوستیه و یکیش جوش‌های صورته که ما برای تک تک این مشکلات یک ویدیو جداگونه ساختیم که بتونین محصولی که به پوست شما میخوره رو انتخاب کنین. پس ما به طور معمول در مورد پوستمون یکی از این 4 تا مشکل رو داریم. البته مشکلات پزشکی هم هست مثل اگزما، ملاسماها، درماتیت‌ها و غیره که اونها رو احتمالاً شما از طریق یک پزشک قطعاً نسخه مربوط به اون رو تهیه کردین. الان داریم در مورد مشکلات عمومی که حالت پزشکی ندارن و از طریق سرم‌های پوستی حل میشن صحبت می‌کنیم. البته الان احتمالاً به این فکر می‌کنید خب ما مشکلات دیگه‌ای هم داریم. من دارم سعی می‌کنم این لیست رو ساده نگه دارم که بتونیم یک کار هدفمندتر انجام بدیم. پس ما به طور معمول داریم با یکی از این مشکلات بیشتر سر کله میزنیم. پس بیایم توی این مرحله از سرمی استفاده کنیم که میخوایم اون مشکل رو حل کنیم که مثلا برای من اگر مشکل جوش داشته باشم میشه سرم سالسیلیک اسید. و یه نکته مهم اینجا هست که سعی نکنید این 4 تا مشکل رو با هم به طور سریع حل کنید. حالا بگین چرا؟ چون که وقتی روی یک مشکل پوستی تمرکز میکنین و فقط از یک سرم استفاده میکنین به پوستتون این فرصت رو میدین که نسبت به اون سرم واکنش نشون بده که ببینین اصلا اون سرم برای پوست شما خوب هست، جواب میده یا نه. شما از زمانی که تصمیم میگیرین یک سرم رو استفاده کنین باید 6 تا 8 هفته به اون فرصت بدین که تأثیر خودش رو بذاره. چرا اینطوریه؟ به خاطر که پوست ما یک چرخه سلولی 28 روزه داره و شما 2 برابر این زمان احتیاج دارین که تأثیر این مواد رو روی پوستتون ببینین. پس اگر پوست مستعد به جوشی دارین روی آکنه ها کار کنین، اگر لکه دارین روی این کار کنین که پوستتون رو یک دست کنین و اگر خطوط صورت دارین که اصلا مسئله که میشه ساعت ها راجع بهش صحبت کرد، هم میتونین از مواد ضد چروک استفاده کنین، هم از راه تغذیه بهترش کنین و هزاران راه وجود داره. ما ویدیوهای دیگه‌ای هم در این مورد درست کردیم. و اما مرحله سوم چشم‌ها هستن. آیا شما لازمه که برین دقیقاً کرم مخصوص به چشم بخرین؟ اینطور نیست. لازم نیست که حتما یک کرم دور چشم گرون برای خودتون بخرید. شما میتونید از رتینول ها استفاده کنید که ما توی این ویدیو به طور کامل در موردشون توضیح دادیم. میتونین از رتینول اطراف چشمتون استفاده کنید و بعد از اون یک ذره وازلین هم بزنین که یک مقداری اون رو ملایم تر کنه. و اگر پوست حساسی دارین میتونین اول وازلین بزنین و بعد رتینول رو استفاده کنین. و مرحله 4 استفاده از مرطوب کننده ها هست.
و قطعا همه مرطوب کننده ها یکی نیستن و این بستگی به نوع پوست شما و محیطی که در اون زندگی میکنین داره. به این صورت که اگر شما در محیطی زندگی میکنین که خشکه و رطوبت نداره، از مرطوب کننده های غلیظ و غنی با استفاده کنین، ولی اگر محیطی هستین که مرطوبه، باید از مرطوب کننده های سبک و ژلی استفاده کنین. و شاید هم نوع پوست شما و محیطی که توی زندگی میکنید طوری باشه که شما اصلا بی نیاز باشین از مرطوب کننده ها. پس این مورد بستگی به خودتون و محیطی که در اون زندگی میکنید داره که این مورد منو میبره به سمت روتین پوستی در روز. خب الان صبح شده و شما تازه بیدار شدین و اگر پوست چربی ندارین و اگر پوست خشکی دارین و چربی زیادی در شب روی پوست شما جمع نمیشه، فقط با آب خالی پوست خودتون رو بشورین. و این که میگم با آب بشورین، اینجوری نیست که فقط آب رو به صورت خودتون بپاشین، به معنی واقعی کلمه صورت خودتون رو بشورین. ولی اگر پوست چربی دارین، از پاک کننده ها استفاده کنین، ولی اینو بدونین که استفاده بیش از حد از پاک کننده ها باعث میشه که پوست شما بیش از حد چرب بشه. پس همینطور که توی ویدیو شوینده های پوستی هم گفتم، پوست خودتون رو تست کنین. اصلا شاید برای شما اینطوری باشه که 4 بار در هفته روزها و شبها شوینده استفاده کنین، 3 بار این کار نکنین و 3 بار در هفته هم روز هم شب شوینده بزنین و 4 بار این کار نکنین. و این به طور اختصاصی برای هر فردی متفاوته و باید تستش کنین که صورت شما چطوری واکنش میده. بعد از پاک کردن صورت، نوبت سرم ویتامین C هست، به خاطر اینکه ثابت شده این ماده میتونه در کنار ضد آفتاب به خوبی عمل کنه و اثر ضد آفتاب رو چندین برابر کنه. و چون که ویتامین C یکی از رایج‌ترین و در دسترس ترین سرم هایی که شما میتونید پیدا کنین و تقریبا همه جا پیدا میشه، توی داروخونه ها، فروشگاه های آنلاین و هر چی که فکرشو بکنین. مورد سوم یه ذره بدقلقه، به خاطر اینکه بسته به هر فردی و بسته به محیط کاری شما و محیط زندگی شما متفاوته. یعنی اینکه اگر شغل شما طوری هست که شما ماسک میزنین و محیط مرطوبی هستین، اصلا لازم نیست که مرطوب کننده بزنین. ولی اگر محیط خشکی هستین و رطوبت کمی دارین، مرطوب کننده رو بزنین. و این دقیقاً به محیط زندگی شما بستگی داره و یک نسخه ثابت نداره و باید اینو تست کنین که پوست شما چطوری واکنش میده. و قطعاً دیگه همه ما میدونیم که بعد از همه اینها باید ضد آفتاب بزنیم. سعی کردم که توی این ویدیو به طور کامل ولی ساده قدم‌های روتین پوستی رو توضیح بدم. امیدوارم که برای شما مفید بوده باشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتین، صفحه منو فالو کنین. اگه از یوتیوب میاین، صفحه منو سابسکرایب کنین. من شماره خودم رو هم میذارم اینجا. اگر انتقادی یا پیشنهادی داشتین، خوشحال میشم با من مطرح کنین. و اینو بدونین که پریا مراقب سلول به سلول شماست. تا ویدیوهای بعد، خدا نگهدار.